دم باش قطابی عزیز انشالله انسان خود سلامت بین اما برو که هاتین خدمت هوا اپیزود 4 کو The voyage begins گشتی دست بگیر دوری همی چونه سر گمی و گشتوان آدی دست بگیرن و دی سکینه که دی عامل چیگن. All the nights we were very busy getting the ship ready to sail. The sun was just coming up when everyone moved to their places ready to leave the docks. جيمي بيشتن شوي خري ام حميد مجيلي هندي وينكو جامي يدرس كاين وبيشتن روج just coming up روج دركت همي چونا جيد خو حاضر كرن بو چونا جامي. Sing us a song, shouted one of the crew to Long John. ایکش عاملا گره حوال گره قیری گوته بو مست درانه که بیجه اشارت دا که دا لونگ جونی لوی گره حوال. The old one گوته اوا کون cried another sailor ایکی دی گوته اوا کون بو بیجه. And Long John Silver who was standing near me started to sing the song I knew so well. بیشتن سیلوری دست بسرانه کر و من او سترانه گلک باش زانی که چه سترانه منا گلی بای اف سترانه معناوی او جارا دوی یا جیمی گل سترانات چهتاد بیتن جارا ای که ما گوتی جلای که و جلای بیلی بونزی و الادمیرال بین بو او جارا دوی جلای که و بیتن جلای سیلوری بیتن on the board یا شیب سرگمی 50 men on the dead man's chest, and then the whole crew sang Yoo-hoo-hoo and a bottle of rum. And the last word, the sailor pushed the capstan bars hard. بشن الدماهی پیوا دماهی که همی هف آسنه گرانه گمی کشا سلال کدا گمی دست بگشتا خوب کردن. It was an exciting moment. The song carried me back to Admiral Benbow in a second. بیشتن بومن اگو ام بیشین وقت که خوش بو اوسترانه بیشتن اوسترانه از کی رو دیر برم گل اجا را کنده که عاشق بن تهنید گوه خود آسترانه که چود درد اوینیه دا و عشقه دا خود زانی تنده ویکی و بطن یه جیمی ویره اخسیری و خلیب سری نه عشق بو یا وی چه بو بیشتن the song carried me بیشترانی از کی و برم از برم ادمیرال بین بو I seemed to hear the old captain singing to بیرام الکاپتنی ها تگو کاپتنی افسترانت بود but soon the anchor was up بیشتن ساعت کمی اف آسنه گرانی زیکا وانا کشا and hanging at the bows بیشتن پوان دارا وکر the sails started to fill with the wind and before I could lay down for an hour sleep بیشتم گشت آمد دست پیکی رو هم چویم بله از بود دم جمیره که خوچم هشیار بن جماعت اوه جارا دوی جیم چی رو که داد خوچید درسته با؟ سوری اوه جارا ایکی جیم چی رو که داد خوچید جارا ایکی The Hispaniola had begun her voyage to the island of treasure. درسته ها بیشتون اما دست بگیر و امچونه گزیر تا گنجینه. الویره جم چل بید با. I am not going to tell you every detail of the voyage. اوه بیزاری هاد بو. Jim didn't tell every detail of the voyage. جیم بیشتن از همه چشتا درباره گشتی بو هوانا بیشم بلی از ده دوسته تشتا بو بیشم کویا فرس و تشتا بیشم ایک اوه هایی که بیشتن the ship proved to be good ship گمیامه یا perfect بو گمیه که گلکا باش بو 2 crew were experienced sailor عامل جی گلک شارزاوان کاری خدا زانیده چه کن و چه نکن 3 The captain certainly knew what he was doing. کاپتن مجی گلک شارزا و شولی خدا زانی کدی چه کاری خوب روه بد اوه هکه بوده بسیار هاد Jim didn't tell every detail of the voyage but he said جیمی همیتش درباره گشتی نگوتم بلی چه بود 1 2 3 پشت اینگه چه شکلی دید بجید but
by the time we arrived at the island بیشتون بسی وی فتره کدام گینه گزیر تا گنجینه 2 or 3 things had happened دو سه تشتیبون I should tell you about وید اسو هر دو تشتا بوده بیشون بجال ویری بوده بینیتون بسیار بیشتر by the time they arrived at the island 2 or 3 things had happened still دو سه تشتیبون جیمی فره بیشتن چبون درابین چی نبیری یا ایکی First, Mr. Arrow was worse than the captain had feared. بیشتن اویا ای که مستر آرو شوی چنده خرابتر بو یا کاپتنی هزر شد کن بوچی دا بین شرح کن که بوچی مستر آرو خرابتر بو شوی چنده بیشتن had no control over the crew. مستر آرو کنترل سر عاملا نبو عاملا گوی خون هده people did what they liked عاملا اوت کری یا واد ویا Then, after a day or two at sea, بیشتن روز یک دو روز دریایی چون he began to act like a man. We who was drunk. We و یک ظلامه که سرخوش سرگمیه چود هاد. اوه مستر ارو چیه با ویره؟ مستر ارو ویره اوجی هکو بیشن دست راست کاپتان سمولتیه و ایکش کسانه وید جاوه که مازن عالم سحکتی وید عالم هکو بیشن عامل جبترسن. مصر اروی وقت خال نل منی نل تی و هاش بای فلکی نبود طبعا ویری هیبت طویل پیش شافی عاملاش کست لو عاملا اکود بیشن گوی خونه ده again and again he was sent below the before because he could not work properly بیشن چلی هاد کاپتان سمولوتی و جماعت فرید کرده بنی گمیت بوده هر ویری پرین نخاره he could not work properly اگه بوده اینا بوچی چون که نشد درست کاری خوب کردن بوچی نشد درست کاری خوب کرد because he was drunk but when dark stormy night he disappeared بیتون شبکه مجوی دا یا باروه دا یا طاری دا شبکه دا مستر ارو برزمو was not seen again بیشتر ما به ابد ندید الویره کاپتنی چی بود he must have fallen over the side of the ship بیشتر بیتن او سربانه اکو بیشتر سرخه که گمیه دای چوه خاری چوه دریایی دا ای خندقی او یا ایکی یا دوی during the voyage ات وقتی گشتی دا او آی معناوی جیم got to know Long John Silver and see him at work جیمی درست بیشتر من تمامی لونگ جون سیلور نیازی که چوا شوله خود کرد و چوا عاملات کشته خو و شخصیت ها چوانه اول خالا ای که اوا جیمی گوتی مستر اروش و چنده خرابتر بو اول خالا دوی که جیمی لونگ جون سیلور درستی نیازی سر کاری although he only had one leg بیشتر وی ظلامی پیه که he moved about on board with amazing ease بیشتر یعنی گل تک بملی بو یه پیه که جو بس واسه زی چوتات کاری خود کرد ابد وکی مروید یعنی یکو جنی سقطت واسه نبون زی چوتات به the crew did what he told them عاملا اوت کرد یا ویود کتوانا اما بحثی کیه بحثی سیلوریا پا هکه بوده اینا had no control پا که کنترل سر عاملا نبو مستر ارو had control یا ویون آخفنه بشته the crew did what he told them دی بجی سیلور and seemed to like him. He was friendly to everyone. هكذا بجي بتينا أو كيس ظلام بو friendly to everyone. هبالي خرابو and was always glad to see Jim. أبا ميد بتا Jim in a galley which he keep very clean. بيجي سيلفر بيجي كيف طبعا إكشوا مروفه هندا مروفتين أزمان خود يخل مروفه كيش نخو. ولی جیم بیشتن گلک یعنی گلک حشمت کرو کیف خوب متینا دمات شما حساب هکم بیشتن مطبخی و خیرات نامت کرو من گله حاجت کرد. Hawkins come and have a chat with John. گفت روش اکی چوم ایره گفتم من جیم آن هاکینز ورا گل جونی با و گفت اشارت کرده که it بیشتن here is Captain Flint. اول Captain Flint named after the famous pirate. گو نوی اگه بیشتن اوچت مازن گفت he pointed to the parrot و اشارت کرده که باباهای خو معنایل ویره فلینتی نوی بابای خوی کریه نوی بابای خوی کریه فلینت سیلوری. He kept in a cage in the corner of the galley.
بیشتر یکی دیگه قفسه که دا قلاچگاه مطبخه and the parrot said again and again piece of eight بیشتر میگود هجرا ونزری اول سر دوی باباهای بود until John threw a cloth over the cage بیشتر پیشتین ساعت کمی جون مقصداوی که سیلوری پاتا کاویت سر قفساوی و شد هجا که بتا این او کش آخف نازد باباهای سیلوری گوتی دی بیشه piece of eight it has been everywhere that old parrot it said بیشتر اویش باباهای بود چه آخف نازد piece of eight because it was there when the sheep were pulled up from the sea with 350,000 of those coins on the board explained the cook بیشتر اوه اف آخف نازد گوت اوه طباخی سیلوری بود جیمید بیشتر دما هزارها و صدان و هزارهان کوین اش بنی دریای اینا نداره اش وان گمید بنی دریای اینا ندارش بر هنده اوه آخف نید بشید الویره قطابیان ما کرد کری طبعا این هاشن دید کرد هاگل الویره بتاعت episode 4 the voyage بیشتر the voyage begins Jim heard the song of the pirates for the second time بجارة دویل کیره گوله باید دی بیشی on the board شلایی که و سیلور Jim remembered دما ستران هاتیا گوتن Jim remembered یان Jim carried Jim the song carried Jim ستران Jim کی وبر دی بیشی ایک کاپتن بیلی بونز دو ادمیرال بیم Jim slept بجارایی که جیم چرو که دا first time خواب چوی کنگی بود بیشه at the beginning of the voyage Jim didn't tell every detail of the voyage but he said اوی چه گود ایک the ship proved to be good ship گمی آمه گلکا باش بود 2 the crew were experienced sailor 3 Captain Smollett certainly knew what he was doing. ویره چت بیشتر عامل گلک زیرک بون کاپتنی مجید زانی وی چت کن اول دوباره ما ویری گود before they arrived at the island 2 or 3 things had happened دو سیتش چه بون جیم شوید بو موانا بیشت یا ایکی چه بو Mr. Arrow was worse than the captain had feared شوی چندی خرابتر بو وجای کل ویری بو تینا had no control over the crew او که بو کنترل سر عاملانه بو Mr. Arrow بو چی He could not work properly. نشد درست کار کرد. بوچی نشد درست کار کرد. He was drunk. الویره هکه بوده اینا he could be getting the drink اره کد زانی اوی عرقش کی بد اینا دی بجی نوان was sad or disappoint stormy night disappear مشابکا کد بجن باروه دا اره کی بو عجز بو دما مصر ارو برزبوی دی بجی نوان کس عجز نبو الویره هاگه هاد گوته تا کاپتن سید کاپتنی چه گوت مصر ارو must have fallen over the side of the ship بیاد سر رخی گمیه که دا چوی خاری یادی هاگه الویره بوتا بسیده the first person who did on the ship یا board یا during the voyage ات وقتی گشته دا وقتی چونا گشته دا کل سر گمیه دی بجی مستر اروی ای گمین کس دسته جماعت اوه بکرتی من گوت اوه اوه دیجی مقتطفا دیجی متبری هنگید گوتین اوه کرتی ها اپسودا 4 کو the voyage دی چینه یادی what I heard in the upper barrel یا من گوهله باید برمیلا سیفانده جیم چود بیشت Before we arrived at the treasure island, something happened that dramatically changed what I thought of Long John Silver. بیشتر بریم که اینا گزیر تا گنجینه تشتگ چی بو که هزرامن الهزار الصده السیلوری ها تا گوهارتن سیلوری هزر که عفو جیمی هزر که سیلوری چاوه مانه اکل هاری که دیگه حوار جیمی گوتی خلاص سیلور ظلامه که باشه معنوی اونست بیشتر الویره بریم که اینا گزیر تا گنجینه تشتگ چی بو که
کو هزرامل وی هاتا گوهارتن از سیلوری ناکم امرو وکی باش دیگه من چته دا بین ساکنی که چه مسئله بود چی جمع باید بجیتن ویره بجیتن on the deck of the ship was a barrel of apples بجیتن سربانی گمی برمیلک و سیبه بود one evening when I had finished work I went up on deck to get an apple بجیتن شبه که من کاری خو خلاص کرد چوما توی برمیلی دا بخو سیفه که بیمده I climbed into the barrel and found there were hardly any apple بیشتن از سر اکو بیشتن مصاب مخول سر برمیلی بلنکر مساکر برمیلی بیشتن من زحمت سیفتی دادیتن بس جیم چت کرد تو خوابت سر برمیلی جیم تقلو بیتن چیتت برمیلی تا ویره چت بیشتن but sitting down there in the dark بیشتن رینشتن طاریاتی دا with gentle movement of the ship والپلن هیدیت گمی که دریای دا I have must fallen asleep بیشتن اتخاب چون اوه جارا چند یا جیم تخاب چیتن چی رو که دا جارا دویه حکا بوده اینا جیم اتخاب چود برمیل دا تا دو اگری تاین دی بیشی sitting down in the dark with the gentle movement of the ship. Suddenly, بیشتن شنیشکه که و I woke up. اش خوابم. زان الویرشی بچی جمش خوابم اگر چه. As someone sat down heavily against the barrel. بیشتن سلام اکی پشت آخو گرانی آده برمیله. Then the man began to speak. It was Silver's voice. Frightened, I sat and listened. بیشتن من گوه خدای عبدن که سیلوریه. بیشتن اماش از ترسیام ها دل مواسخ و قطع بیشتن من خو بیدن که او من گوی خدای که اول چد بیشن ساکی با فلینت سیلورید بیشتن no flint was captain no not I سیلورید گل هنده کس طاوید که بیشتن نه فلینت کابتن بو نه از I looked after supplies بیشتن از شاف دیره کلو پلوم I lost my leg من پی خوش دست دا at the same time that Pew lost his eyes. توی وقتی دا پیویجی جاوید خویش دست داین. الویره اوه چید کرد؟ اوه بحثی به صحبتید کرد؟ اوه دست بی که ما بو هوا گوتی. هکو چیروکاوانا سیلوری ویره گوتی فلینتی و گمیاتا گرانه و نزاتی فلینتی توپک دیوید. گلی بوانات بیشت. But later on I saw Flint's ship so heavy with gold I thought that it would sink. دی چیروکی بوانات بیشت. Said another voice. ایکی دی گلاخف چه گوته؟ The voice of the deck. ایکی دی گوته ناوی دک The youngest man on the board. گنجترین ظلام هشیار بن جماعت. گنجترین ظلام فرقش گنجترین پرسن. حکه بود حال گوته تا گنجترین The youngest man گنجترین ظلام سرگمی کیه تو دی بشی دک. حکه گوته تا The youngest person کس تو دی بشی جیم. He was the best of them all was Flint. دنگی دیکی بو گنجترین ظلم سرگمی اوجو و همیان باشتر بو فلینت بو. گوت یعنی فلینت و همیان باشتر بو. ولی بیتم ناقشه نوبروان هر دو کادا. Well, I got 2,000 from Flint. سیلوری بیشتم 2000 فلینتی برگردی. That's not bad for a simple sailor. اوجی ناخرابه بو دریابونه که بسیط. یه ساده. Is it? Put it all in safe in the bank. بیشتر من همیه راکنی کریات بانقی دا. It's all about saving. But where are Flint's men? بیشتر من از ظلام اکم ویری مدحات کرد چوه گرم بودک ما مدحات داشولی بیشتر من پاره خو همیه راکن روش فلینتی برگت و منی کریات بانقی دا. Where are Flint's men? بیشتر که ظلامت فلینتی چی کریه؟ Most of them are on board. بیشتر بارابتر ظلامت بیه سروی گمیه منت اینای. They are glad to earn a bit of money. بیشتر ما وید هیویا هنده بعد خو هندک پاره بینن کیف اونا گلکاتی. You see, I save my money. بیشتر تو بینی من پاره خوی را کری. Whereas those other gentlemen of fortune. بیشتر بله او ظلامت زنگین. ویره بزماره که that spend it on rum and good time. بیشتر مقصد آویل ویره ظلامت زنگین کینه
بحثی ظلامت فلینتید کردن بیشتر وانا پاره خورد چه صرف کردیا ایک عرقه دو گود تایم وقتت خوش then they have to go to sea again او مجبور بون پاره نمان اونا دل بینن دریایی دا و جارکایی دا خونده پاره کم کن when they have nothing left but their shell بسیم او قمیس البروانا بیا رزی او تنی البروانا وانا بس او قمیسه هین همین اوکی منم پاره را کن بخو هکو بشم بروشت راش but I am 50 بیش نز 5 سال when I finish this voyage بیشن هکش ویگش چه خلازم اوه سیلور's future plan پلاناویا آینده ای چیه که بوده اینا I'll معنای I will be able to live somewhere for the rest of my life اوه future پلاناویا جماعت بیشتن از ده چمه جهه که آرام جیانا خویا مایی به خلاص پیراتی ها 5 سال بسن حف آمه و جامه و دیش بی گشت خلاصم و دی با خود ده پاراجوانا و برگیرم و نوی چرک کم پیجیدن But you can't go back to Bristol after this said another voice دنگه کی دی چه گوتی نه دیگ بو ای کسه کی دی بو معنی الویره 3 کسن گوتی برای تو نشیب چه بریستول پشتی تو ویچ تیب کی معنی تو وان خراب کجی right هی گوتی از زانم من او چنده جا اکو بیشن هزراوی تشتیا کلی my wife بیچی کت من هفجینا من is getting all my money and she's selling the spyglass and she will meet me somewhere away from Bristol when I am finished بیچی کت من که یا spyglass فروشیتن از او دی کدو بینی الکیوه somewhere away جهه که دیری بریستول از او دی کدو یعنی چما بریستول مخونه از خشیمه I like my job better now I have talked with you ویریس دیکی چه گوته گوته خودم پشی من گل دا خفتیم پتر حش کاری خو کرد said the young man you are brave boy ساکل ویریس سیلور دما کسی برانبری خود کشت خو گلگ مدحی توید کرد ویجه هشیار به نه هر کسی که گوته تا تو فلانی تو بیوانی و نزاد و چی و نزاد چا همه تو سرداب چی بیشه او مرو و حشمت کن در جا را کن در کسی تنگ مدحید مروید کن یا دی تشتاکی بیشنه مروی کیفا مروی پیتیدن بله او کسی تب خود کشیدن برچن مرمن کال ویره سیلور چت کردن همینگاه مدحیدی برانبری خود کرد ببورم You are a brave boy گوتی تو کرکی زیرکی تو کنجکی زیرکی کلیور تو اشارازای I have never seen a better gentleman of whom چجارا ظلامی تو سا ندیدی نهت بکیته کسی زنگینت باشه بگیتم ندیدی نه خلاص تو کسی دینه By this time I had begun to understand جیم ویره چی بیشن وی وقتی دا هست دیگه هشم اکو سیلور بیش ظلام زنگینه و چند هزار خود کرد که ظلام زنگین کینه بیشتن مقصداوی چتنه and بیشتن هر واساجی I knew that he had just corrupted اوی ظلامه که باش اون اسمن سردابر کناوی چه دیگ بیشتن وی دیگ جی سردابر ای جماعت دابشی نوی رخی A few minutes later Silver called another man over to the barrel بیشتن ظلامه که دی هکو بیشتن الویره بو سیلور گل آخف دیک و داست دیک یل گلمه and said Silver oh I knew he would be ویز دنگی دی گوتی از زانم دوید الگلمه replied the voice of the cook swine کیا جماعت اسرائیل هنده شیار بی ویدو ناوید هنگ but when are we going to do something I want their food and drink ساگه خمو خیالاوی باز کیویه تشتکی دی نوید گوته دا باید بیشم خود من بس خارنو و خارنیت واناد بید من خود شکی دی نوید Now started Long John Silver Captain Smollett is an excellent sailor سیلوری گوته داوته بیشم Captain Smollett دریوانه کی زیرکه and the doctor and the squire have the map somewhere secret which means I don't know where it is بیشنو دکتوری سکواریش خریطه هی انوزام خریطه الکیوه so
The squire have them up. So I say that we wait until they found the treasure. بیشتن according to Silver's plan. الديف بلانا سيلفري attack پیفا attack بوده بید یان fight. الديف بلانا سيلفري ودي كان غير الشركة سر ظلامت باش until they found the treasure. حتى جنجي نبين. And they helped us to get it on board. وحتى وقال هاري ماب كان بنا سر جميع شنو كان دهم شارع خكين. But we are all sailors on board this ship, cried Israel. We don't need Smollett and the other. بيشتن أم همي داريافاني سيرفي جميع وما محتاجي سمولتي ويديني نو كام دي شارع خكين دي وانا بش الفيري فيلم كارتون اكهبو ادقودني فيلم كارتون استفكوي كاسك تدو هبو ناوية ركوبو همي كاسا چد گود افركوه دا چي ديجي وراستي همي قواقفنا گود دا بيجني فركو تو فقال في تشي دا بيجتن نابدل يمنا همي قوا ركوي اف آخفنا گود دا بيج نابدل يمنا مثلا إسرائيل هان ديجي اوه او داوي تشي كد اوه ويد فيا خلط با درست با بس گل اجارات سيلوري ريلت گل فيري چد بيجتن ام دي چين وانا بكوشين محتاجي بسمولتي وإسرائيل اما محتاجي سمولتي وحوالتوي نينا دي كوشين ساقه چد بيس سيلفر we can't sail the ship اوه بشته إسرائيل هان دي امشين گمي پاجون but who know which direction to go بله ام دي بوكيش آراسته ایچ listen I know the type of the man you are ازام تو چجورم رو ظلمای you are never happy until you are drunk تو ابد كيف خوش نابي حتى تو بخوي and then you made mistakes تو خلطيات كي I know how to do this and believe me if we do it quickly we will hang بيشن ازام ديش كم هكا بس ام بيتشتي زيكا بكين دي ما سي داردن گوی خوب دنمن ازام ديش كم alright اوتي باش but when we do get them what we will do them بيشن باشا با هكا مش اوه گرتن ام ديشل وانا كين تو چد بيجي فيريجي ساكن يا جماعة هكا بوتينا according to Silver's plan الديف بلانا سيلفري attack pirate او دي chill او دي عفو according to Silver's plan ديف بلانا سيلفري attack goodman او دي كان يرش كتا سر ظلامت باش فيري ماغوتي until they found the treasure دوي according to Silver's plan الديف بلانا سيلفري after they found the treasure بشتي او جانجينت بينن نخلتين از دوباره بجمه به according to Silver's plan ديف بلانا سيلفري he would attack goodman او دي كان گيرش كده صار ظلامت باش after they found the treasure بشتي جانجينت بينن الفيري according to Silver's plan الديف بلانا سيلفري after they found the treasure بشتي او جانجينت بينن او دي چل ظلامت باش كان ساقي چد بيشتن من هل بجارتني تين ايك we can't leave them on the island امشي مانا بنينا سر جزيرته do kill them يانجي بارم كجين بس فيري بيفا بيشن اوه that is what Flint or Billy Bones would have done بيشن هكي اوجي الجيم بان اوجي دو هكي بيشن بس او تو يا باشتر اوه kill them اسوانا بكجين بيجي اگر پیوا او تو نینا تو دی هر دو دانی درس بس اگر پیوا او تو اینا معنی دی بيجي فيت وانا بكجي Dick and Silver I'll let you get it here is ساقل بيري چه بيجي now let's have some rum دا عراقي بخوين بيشه ديك هر هندكي بينا حال بيري جيم بيجي اوه معنا وي معنا زاني مصر ارو عراقش كيفتيني تن realized وي زاني مصر ارو ها چو مصر ارو هاتيا كشتن اوه سيلفري عراق داي while Dick was gone بشي ديك شوي I heard Israel Han speaking quietly to Silver I heard him say not another man will join us چه ظلام دينا هنا القلمة أبا أخفنا كيه أخفنا إسرائيل هان ديه چه ظلام دينا هنا القلمة
جيم بيجن جوي أخفناوي معناه مقول إيه يعني ظلامت باش هشتايد ماينة سريامية أبد أمنان ياسين همينة چتنه. Moments later, the moon started to shine down on me in the barrel, and almost at the same time a voice shouted land ho. بيجتن روش هكو بيجن هات دركف رأسا كاسا يوت ويهانية عرض إيه دابشينا بيري جماعة قد كرني هاجا بتينا something dramatically changed what Jim thought of silver before they arrived at the island. بري بجهنا جزيرتي. Jim went to apple barrel. بوشي Jim to barmila سيفات to get him an apple. وهاجا بتينا there were hardly any apple. Jim fell asleep in the apple barrel. كو أفد بتا second time. Jim barmila سيفات خوتشي. بوشي gentle movement of the ship. و sitting in the door. هكا بتينا sit down heavily against the barrel. او كيو بشتاخب گرانی دا برمیله یان جیم woke up. جیم بوچش چاش خورابو دی بی someone ظلامه کی آن کسه کی بشتاخ دا برمیله هکا بتینا اینا کجی بوده اینا سیلور دی بیشی هر درسته چون کن یاد when Jim was in the apple barrel he heard دما جیم برمیلا سیوادا وی گله بود چند ظلم مناقشت کن speak سینه اسرائیل هاند سیلور و دی ویره بتابینتن لونگ جون سیلور توک تو الگل که تاخف دی بجی سیلور گل که تاخف گل دیک و اسرائیل گل و هر دو که تاخف about future plan پلان خویا آینده got دی بیشکن 2000s from فلین 2000 فلین تیوار کنن saved his money دی بیشی in the bank pirates spend their money پاچتا پایرت خوب چه صرف کنن تو دی بیشی rum and good time عراقی وقتت خوش چند سال بو 50 future plan هایی چه بو leave he will leave somewhere safe دلجی که آرام تو شیبجی away from Bristol leave plan هایی attack good men او دیکن گریش که دست ظلامت باش until they found treasure. The youngest man gençlerin zalan in the story division deck. بس اجابتنا the youngest person division G. Silver, you will never be happy until you are drunk. اولی بیتا you are drunk تو ابد کیف خوشنامی حتی بخوی افاق فنه که گوتیه که یا گوتیه سیلور یا گوتیه اسرائیل هاندی هکه بوده اینا سیلور و اسرائیل هاند disagree ناراضی بون سیاد چه تشتی دی بجی how to take the ship from good men کادی چه و اوگمی ظلامت باش برگرم بیره چشته که مهم جمع هکه بوده اینا when Jim was in the apple barrel دما جیم برمیلا سیوادا دی بجی نیو سیلور was a pirate اوی زانی سیلور چته نیو سیلور future پلانا سیلوری یا آینده ای زانی نیو that how مستر آرو یاوه was killed 4 knew that gentleman of fortune ظلام زنگی مقصداوی چتنه knew that silver had just corrupted one of the honest men ظلامه که باجی سردابر گوه که بوده اینو کسه که نبیجی دیگ و یاشخور گرنگتر جی دو ماهی که منه نویسه هکه بوده این آدما سیلوری گوتی not another man will join us چه سلام میدی ناین الگرمه اوه کی گوتیه اوه سیلوریه گوتی دی بجی هکه بوده اینا
أبا سيلفر جيم thought بشتي أف آخف نقولي جيمي هزر كر دي بيجي there must still be honest men ظلمت باش هشتايت معي أفا مقطعي دوي إش إبسودا بينجي دابچين مقطعي دي I share the bad news أف مقطعي كرته ویره ما گوتی هنه عرض همی رابون چونه سربانی گمیه جیم بیجتن میشه خو هیدی I share the bad news men came running onto the deck I jumped quickly out of the bar without being seen بیشتن ظلم همی چونه سربانی گمیه میشه هیدی خود برمیل دهاوید بی کس مبینی and joined them at the bow to the southwest were the three hills of Treasure Island بیشتن الباشور روش آوای ساعت کمه سیگریل سرگزیر تا گنجین I heard Silver tell Captain that he had stopped in a bay years before getting supplies and water بیشتن ساعت کمه سیلور بیشتی کاپتن اساد مویجهی کمه بخوندک کلوبل اینا بون هندک آوز بیجهی اینا بود طبعا جماعت راستاندنا سفینه الجهه که ننیاس یعنی گزیرته که گلک اب زحمته چونکو دوروبر گزیرته همی کفرن و بر سفینه چت کرن داری چت کرن هکه سفینه چو با نزیکی گزیرته و با بیتن هکو بشن کفرگی کد با او سفینه پیش با راسن ویره که سمولتی چه کرد سمولتی خریطه که چه گیری گو او خریطه نیو کوپیه یعنی نادرست همی تبینی و تشتیدانینن رابا مرسن خریطه کرد دستی دا چل بشه ویره look at this map دی کاسه اگه بی خریطه show me the place جهی نشان ده مقصد آویل بری اب جهه چیه جهه راستاندنا گمیه کده کری گمی راستین Long John Silver's eyes burned in his head as he took them up بیشتن چاویتی سربون سری ویرا حکوی خریطه بری The map was not the map you found in Billy Bones chest نه او خریطه و مت صندوق بیلی بونزی دادیتی it was a new copy complete in every detail هم میتبینین کاپتنیت گرینت دا apart from بیشتنش بیلی چه بس خواهش نگرینت دا هر سی خواهش و written notes و تبینیش نگرینت Silver must have been disappointed but he managed to hide it too young بیشتن سیلور یادیار و سیلوری بیزار بو بیهیوی و بله اویشی هستید خوبشی دور خود یار نکردم و داره A few minutes later بیشتن پیشی چند بورینا چند دمکی When I was close enough to doctor I quickly told him that I urgently needed to speak to him مگوته دید گل با آون Squire وید بیت Captain وید بیت ورنه کابینی I explained everything I had here A three men thanks me for my luck and for being brave. بیشتر مگو حال و مسئله سیلوری اوانه خبتش بگوتن بود همیا دست خوشیل میکرو دست خوشیل ویرگی ها میکرو بموت سیلور چهته او صاد هو کته Captain said the squire you were right I was wrong ویر سکوار ایک شما مروفا عباد هندک مروفیتن هندی تو بیشی بابا توی خلطی فلان تشد عباد نه چو بیت از خلط شو از خلطم تو بیشم توی خلطی الویرش سیل اسکوایر آقا ایک شما مروفا الویرش نیکا اعترافت کرد بوده کاپتن توی درستی از خلطم هگه بوده این اسکواری کنگی realized the terrible mistake he had made سکواری کنگی اعتراف به هنده کرد که خلطی ها کرید بیشه after Jim told them about Silver's future plan پشتی چیرو که اگه بیشن پلان سیلوریا آیندهی بگوتی راسن آف نکادید بجیتن I put myself under your orders از ایجر فرمانت هوا یعنی خلاص از نمام سر کش بخوی که دی پل بشه ام دی حتی ویر این ساگین جماعت پاشیده این تمامیه چکن هاگر ویر گوده تا Jim jumped out
from apple barrel خود برمیل استفاده هاوت دبجي without being seen کسی ندید یان شیل بو تبینیتون شینا without being seen بشه تا no one هر کسی ندید Smollett gave to Silver چه داف سیلوری دبجي new copy of the map to show him چه نشایی داد the place هگر بره بوده اینا place جه چیه دبجي where they could drop the anchor کاده کیر آس نگران گمی هاونت آویدا گمی براستید یانجی where they could stop the ship کاده کی یان بوده وی آخفنه بیم شده کاده کیر گمی راستین The new copy contains every details apart from but همی تبینی داشت بلی چه بچه دبجي written notes تبینی or red crosses خاطر صور Squire realized his terrible mistakes. Squire كان زاني بخلاتيت كرين دبجي when Jim told them about Silver's plan. اف آخفنا قلت I put myself under your orders ادجير فرماني تواي كبتينا مقصدش في آخفني چيه دبجي Squire was no longer the admiral. Squire نما سركش. او مقطع الفرق کی برچم کی گریتن Smollett did. Smollett بشه دیو جا گوی خوب دنم First یا ایکی began thus captain we must go on ویت ام بردوان بین but we can't turn back ام نشیم زورین if I told them to turn back حکیت بیش ما آن اب زورن they would attack us او رحسن دیهری شکنه سرمن اوه ناچه دی بردوان بین دو خود سولینین دو We have time at least before we found the treasure. بیشتر ما وقت جی های ام گنجینه بینیم. Third یا سیه. There are honest men. ما ظلامت باجی تین. Now, sir, there will be fight sooner or later, and so I think we should attack them when they least expect it. الديف عقبتينا according to Smollett's plan الديف بلان Smollett he would attack but او كان هر شركة سر چتا they least expected او پیش بینیابه چنده نکن Can we be sure that the men you brought with you from home are honest بتتريلوني امشين هزر كين كواو ظلمتال گل خوش مال ایناین ادباشن گوتی as honest as myself قد چاو از مخلصن او شما مخلص تر جماعت مقصد هایی الوری بحثی کیز ظلامات کرد بیشتر بیتش مال ایناین بحثی هر سه خلامات کرد جویسا هانتر ریبراث Probably the man that Trelawney found before he met Silver. راسن دکتری گوتی او ظلام های مخلصه اوی تریلونی بری سیلوری بینید راسن تریلونی چید بشته perhaps not نخیر Israel Hunt was one of mine بشه Israel Hunt ظلام که مبو but he is with Silver که ایلگل سیلوری آل ویری اشیار باید بشته تا او کیش ظلام بو او کیش عامل بود سرگمی سکوایری دیتی بری سیلوری بینی دی بجی اسرائیل هاند درسته ها Well said Captain Smollett, we must keep quiet and watch them all. We shouldn't do anything until we know our men. بيش ندخل بيدان كان حتى ام ظلمان ننياسين ام ابت ناوين الفيري دكتور اخفنا هيك بيجيتن جيم يلفيري can help us more than anyone. شید شمی ابتر هاری کاری هم کرد واقفنا دکتوریا بو چی جیم شد هاری کاری هم کرد the man liked him ظلام حشوید کن چون که زارو که و he's good at noticing things بیشتر موی زیره که جید تبینی که ناتش داده او دی بیت عملی من هاری کاری هم کرد I began to feel very worried جیم بیشتر very hastake چون چاو از هاری کاری هم کرد since I didn't feel that I could help very much بیشتر هست بیشتر که بچی که مسنا وان ظلام داده چی که هم دکتور فی آخفلین بیشتر in the end الدماغي بيجتن بس it was because of me جبرمن that we were saved ام حميد باشين ام سلامتين however at that moment our situation looked very bad بيجتن وضعي ما تيجو أبي مقطعي بسيارك ويزاري هذا there were only 7 out of 26 on board we knew we were honest
بیشتر هفتش مروواش 26 ات باشن. معنای چند ماینه؟ 19. بیشتر 19 هم چشه نزانی. And one was only a boy. ایگه شوناشی بچی که انا بیشتر ویره وازای مته شو هم 19 ظالم هم نزانین چه نه جتنه باشن هم نزانین. میگال ویره قطابیان بوتابید بشه تا سمولت سید پشتی مثلا سمولت بویا ادمیرالی گمی بویا سرکشی گمی چه گود؟ We must go on. بوچی بیشتر هم وید بردامید because we cannot turn back. بوچی نشیم زورن pirates attack us. او جدا دی شاگو بیشتر هیرش سر واقع. دو چه گود؟ They have the time to find the treasure. وانا وقتی های گمی گنجینه بین. There are honest men. honest men ظلامت باجی تین. الویرد بیشتر ما ظلامت باجی تین. Smollett said to Squire. Smollett چه بود Squire؟ The man you brought with you from home. اره او ظلامت تر گل خوی ایناین اره او ظلامت مخلصن آنه مقصده بی بحثی کی ظلامت کرد تلی بی جویس هانتر ریدورد الویری جماعه سحکنی دکتور سید دما دکتوری گوتی He can help us more than anyone. او شش خراب ترهاری کاری هم کرد او آخفنا که یا دکتوریه منت مقصداوی که جیمه because بوچی the man liked him و he is good او جیدی بیتا good at noticing things after considering the situation او بیزاری ها بجاب دوشی واضح شبیتامین بشه تحلیل کرنا واضعی there were جیمی هزر کرد چند ظلام دیبیجی 7 ظلامت باشن اگر تدید پیوا out of اینا معناوید بیشتر جی چند داد دیبیجی جی 26 اگر گوده 7 ظلام باشن دیجی چند داد مانی ما 26 تین مانه دی جی بیش 7 داد دیبینه 19 دیلویری که 19 بجا بیت نویسی نبینید بیتون بتا جماری بینید تندرسه و پیوا out of بیت دیویژی 26 پیوا اگینز بیت دیویژی 19 اول هم گشتینه دو ماهی یا اپسودا چاره که ریک دریج و ریک اکر بتاعتا شلو وکرن انشاءالله بیتا جه مفاور گرتنی و وان ورقا تو بخینه انشاءالله تو دی درجات تمام سرینی ساخو سرکفتی با